برای بررسی بیشتر انتخابات در آمریکا مرتضی انواری تحلیلگر سیاسی در استودیو با ماست. آقای دکتر انواری، ظاهرا سخت به نظر میرسه پیش بینی ها، خیلی در حال چند ساعتی باقی مونده به روز انتخابات، تمرکز بر ایالت های مردد بیشتر هست و فشار تبلیغات هم بیشتر شده که معمولا شاید کمتر سابقه داشته این. چه ارزیابی داری؟ سوای جنجال های حزبی و شخصی که در این انتخابات واقعا بی‌نظیر بوده و توجه مردم جلب کرده، یک سری بحث های اساسی در مملکت مطرح شده که اگه بهش توجه کنیم یکی از بهترین انتخابات آمریکا بوده. مسئله تجارت جهانی و بکلش اون، یا به قول معروف تاثیرات منفی اون رو کشورهای ثروتمند مثل آمریکا و انگلیس که کار و شغل رو برد به کشورهای دیگه، مسئله مهاجرت و مسئله چند فرهنگی که آمریکا قبلا دورهایی که ما اومدیم ملتینگ پات بهش میگفتن، جایی بود که همه می اومدیم فرهنگ آمریکا رو میگرفتیم و در 20 سال گذشته چند فرهنگی به صورت متداول قبول شده و کسانی که فرهنگ استرانگی دارن، محکمتری دارن، آمدن کشوری رو که تقریبا فرهنگ سالیدی نداشت تحت تاثیر گذاشتن. مسئله اون هست و مسئله مهاجرت که جز این هست. این مسئله آمریکایی هایی که میخوان مثلا آمریکا رو به اون صورتی که هست نگه دارن متحد کرده و زیاد توجه شخصیتی هم نمی کنن. درسته آقای دونالد ترامپ میاد به مکزیکیا بعد میگه، مردم میگن 15% رأی رو از دست دادی، ولی به ازای اون 20-25% مردمی که فکر میکنن به علت از دست دادن کارهای صنعتی و حتی کشاورزی کارشون به کشورهای دیگه رفته، از این امر خوشحال میشن. و با توجه به، یعنی به نوعی صحبت‌های آقای ترامپ میخواد بگی که خریدار داره در بین قشری از قشرهای از جامعه آمریکا. خب حالا رسیدیم به چند ساعتی باقی مونده به اینکه مردم برن پای صندوق‌های رأی. حالا 40 میلیون قبلا رأی دادن ولی شاید کارساز نبوده به اندازه فردا، همه چی فردا خواهد بود. فکر میکنید این فشاری که هر دو طرف در تبلیغاتشون، فشار مضاعفی که دیده میشه، امشب قرار هست که خانواده اول آمریکا، خانواده باراک اوباما و خانواده رئیس جمهور اسبق کلینتون به نفع خانم کلینتون و در طرف مقابلم 5-6 ایالت رو آقای ترامپ میرن، یعنی واقعا چه اتفاقی داره میفته؟ یعنی اینقدر آرا به هم نزدیک است که اصلا مشخص نیست که چه خواهد شد. من فکر میکردم که این لحظات آخر تاثیرات زیادی داشته باشه، به خصوص دیشب که رئیس اف بی آی گفت که خانم کلینتون رو مبرا کرد از مشکلات. من فکر کردم تاثیر عظیمی میذاره. امروز پولانش تاثیر عظیم و چه طرفی؟ که برگردن که برای خانم کلینتون جلو بود، بعد یه سری خبرهای ایمیل خانم کلینتون اومد که باعث شد که آقای ترامپ داشت اون فاصله رو به سرعت پر میکرد. بعد که این مسئله ایمیل از بین رفت، من فکر میکردم خب باید ریورس بشه، ریورس نشد و در همون جهت داره میره. من فکر میکنم دیگه این ساعتهای آخر دیر شده، خیلی از کسانی که باید تصمیم گیرن تا حالا گرفتن و تعداد مثلا مستقل ها هم با توجه به چند تا نماینده مستقل که داریم فکر نمیکنم تاثیر زیادی بذاره. این انتخاباتی که از نزدیکترین انتخابات دوره آمریکاست و متاسفانه میدیای آمریکا، یعنی که این هر دو بسیار مشکل دو نامزد اینقدر به هم نزدیکن که بسیار بسیار مشکل گفت که کی برنده میشه. متاسفانه برای من خیلی جالب بود که میدیای آمریکا بسیار یک طرفه عمل کرده، یعنی نذاشتن اونهایی که طرفدار ترامپ بودن با راحتی به آزادی بگن طرفدار ترامپن و باعث شده که یک عده رأی پنهان داریم. من از اون رأی‌های پنهان میترسم که بیان و به آقای ترامپ در لحظه آخر رأی بدن و همه رو سورپرایز کنن. بله، وقت ما تموم هست، برای همین باید دیگه نه شما میتونید صحبت کنید در مورد آقای ترامپ. سپاسگزارم از توضیحات شما آقای مرتضی انواری. درود بر شما.